پادشاهی به طور اتفاقی همسر یه ماهیگیر فقیر رو دید و از زیباییش حیرت زده شد و دلش رو همونجا باخت. اونقدر عاشقش شد که دستور داد شوهرش رو مجبور کنن زنش رو طلاق بده تا خودش باهاش ازدواج کنه. اما به نظرتون سرنوشت اون زن چی شد؟ و آه اون ماهیگیر فقیر چه بلایی سر پادشاه آورد؟ برای اینکه راز این ماجرا رو بفهمید تا آخر این داستان با من همراه باشید. در زمانهای خیلی دور یه سرزمین بزرگ و پهناور بود که دشتهایش تا دور دستها کشیده شده بودند. پادشاه اون سرزمین مردی بود عادل و خردمند. میگفتند از وقتی پادشاه شده حتی یه نفر هم ازش ستم ندیده. مردم عاشقش بودند و همیشه براش دعای خیر میکردند. پادشاه یه دختر داشت. تنها بچهش که نور چشم و چراغ دلش بود. اسمش مروارید بود. دختری به قشنگی گل. و مروارید با صدای دلنشین و قلبی مهربون هر وقت میخندید قصر پر از شادی میشد. یه روز پادشاه تصمیم گرفت خودش بره و از نزدیک حال مردم روستاها و شهرهای کشورش رو ببینه. دستور داد عرابه طلاییش آماده کنه و با نگهبان وفادارش و یه خدمتکار صبح زود از قصر راه افتاد. پادشاه کل روز توی روستاها میگشت. با مردم سلام و احوال پرسی میکرد و از دیدن خوشبختی مردمش دلش شاد میشد. شب شد. ماه داشت از افق بالا می اومد و ستاره ها تو آسمون به هم چشمک می زدن. توی راه برگشت پادشاه خیلی خسته شده بود. واسه همینم به نگهبانش گفت که جایی پیدا کنه تا کمی استراحت کنه. یکم که رفتن جلوتر یه خونه ساده کنار جنگل دیدن که چراغ کوچکی جلوش روشن بود. پادشاه به نگهبان گفت برو یکم آب بگیر تا تشنگیمون برطرف بشه. از صاحب خونه اجازه بگیر تا یکم همونجا استراحت کنیم. نگهبان با غرور رفت سمت خونه و محکم در رو زد. صدای زنی از داخل اومد که با ترس گفت کیه؟ نگهبان با صدای خشن گفت در رو باز کن. یکم آب برای آقایی که با منه میخوام. زن گفت ببخشید شوهرم خونه نیست. من در رو به روی مرد غریبه باز نمی کنم. نگهبان عصبانی شد و داد زد در رو باز کن. نمیدونی کی با منه؟ صدای داد و بیداد مرد نگهبان بالا گرفت. پادشاه صداشو شنید و چند قدم جلو رفت و با صدای آروم گفت نگهبان آروم باش. بذار خودم باش حرف بزنم. به در نزدیک شد و با نرمی گفت ای زن نترس. من پادشاهم. تشنم و یه قدح آب میخوام تا تشنگیم برطرف بشه. بعد میرم. زن یه لحظه سکوت کرد و بعد با احترام گفت چشم مولای من. ولی من نمیتونم در رو باز کنم و اجازه بدم بیاید داخل خونه. چون شوهرم خونه نیست. اگه اجازه بدید فقط از لای در بهتون آب میدم. پادشاه از ادب و حیای اون زن جا خورد و توی دلش گفت چه زن با حیایی. چه ادب قشنگی داره. چند لحظه بعد زن لای در رو یکم باز کرد و دستشو بیرون آورد و ظرف آب سرد رو داد به پادشاه. پادشاه چشمش به زن افتاد. توی نور فانوس چهره آروم و با وقارش دل پادشاه رو برد. چشمش به رنگ دریا بود که مثلش رو هیچ جا ندیده بود. پادشاه با لبخند گفت چه زن زیبایی. از همه زنای قصر من زیباترین. زن با ادب و فروتنی گفت ممنونم. ولی من زنیم که جز شوهرم به کسی نگاه نمی کنم. ببخشید اجازه میخوام در رو ببندم. پادشاه هم متعجب شده بود و هم مجذوب. پادشاه لبخند زد و گفت در رو ببند. ولی صدات همیشه توی یادم میمونه. بعد سوار عرابه شد و به قصر برگشت. ولی دلش هنوز پیش اون زن پاک دامن بود که حتی در خونش رو برای پادشاه باز نکرده بود. از اون شب به بعد پادشاه دیگه آروم و قرار نداشت. هرچه سعی میکرد نمیتونست فراموش کنه. تصویر صدای اون زن از ذهنش بیرون نمیرفت. روزها گذشت. اما پادشاه دیگه مثل قبل روی تخت سلطنت نمی نشست. دلش بیقرار بود و فکرش همیشه جای دیگه ای سیر میکرد. هر وقت توی دستش یه جام آب داشت و نگاهش میکرد انگار همون ظرف آبی بود که اون زن بهش داده بود و دلش میلرزید.
هر وقت از جلوی در رد میشد یادش میومد چجوری اون زن در رو به روش باز نکرده بود. سعی میکرد دلش رو قانع کنه که اون پادشاهه و پادشاه نباید اسیر احساسات بشه. ولی دل وقتی گرفتار میشه نه تاج میشناسه نه تخت. یه شب پادشاه توی ایوون قصر نشسته بود و به ماه نگاه میکرد و خاطره اون شب براش مرور میشد. پادشاه خدمتکار وفاداری به نام فهیمه داشت که زنی بسیار عاقل و فهمیده بود. اون را صدا زد و با صدای آروم گفت: فهیمه، یه مأموریت خاص برات دارم که هیچ کس حتی وزیرها هم نباید ازش باخبر بشن. فهیمه با احترام تعظیم کرد و گفت: چشم مولای من. هرچه شما بفرمایید. مأموریت چیه؟ پادشاه با چشمانی که به دور دست دوخته بود گفت: یادته وقتی به روستاهای قلمرو رفتم یه زنی اونجا بود که بهمون آب داد؟ هنوز توی ذهنم مونده، یه زن زیبا و باوقار که حتی پادشاه رو تو خونش راه نداد. میخوام بری و بهش بگی پادشاه عاشق و دلباخته تو شده و میخواد باهات ازدواج کنی و قراره برات چنان احترام و عزتی قائل بشه که هیچ زنی تا حالا ندیدی. چهره فهیمه یه دفعه تغییر کرد و به این ترتیب گفت: مولای من، اگه شوهر داشته باشه چی؟ پادشاه سکوت کرد. بعد نفس عمیقی کشید و گفت: به شوهرش میگیم طلاقش بده. در ازاش ما هم با پول و خونه و یه همسر جدید جبرانش میکنیم. من نمیخوام به کسی ظلم بشه. صبح روز بعد فهیمه آماده شد. سوار اسب شد و به اون روستا رفت. جایی که مرد ماهیگیر فقیر و زنش زندگی میکردن. خونش ساده بود. جلوی خونه 2 بچه بازی میکردند و میخندیدند و شاد بودند. فهیمه آروم در زد. زن گفت: کیه؟ فهیمه لبخند زد و گفت: من فرستاده از قصر هستم، از طرف پادشاه. زن یکم مضطرب شد و با ترس گفت: ما آدمای فقیری هستیم. پادشاه از ما چی میخواد؟ فهیمه گفت: پادشاه از ادب و حیا و زیبایی تو خوشش اومده و دلباخته تو شده. میخواد باهات ازدواج کنی. اگه از شوهر طلاق بگیری و زن پادشاه بشی، ملکه قصر میشی و بچه‌ها توی ناز و نعمت زندگی میکنن. زن یه لحظه ساکت شد. سرشو پایین انداخت و با صدای آروم گفت: به پادشاه بگو زیبایی موندگار نیست. ملکه واقعی از نظر خداوند زنیه که عفتشو حفظ کنه. من زنیم که با شوهر فقیرم خوشبختم و دوستش دارم و هرگز عفتم رو نمیفروشم. فهیمه با تحسین سرش رو پایین آورد و بهش گفت: پیام تو میرسونم. ولی نمیخوای فکر کنی؟ زن با اطمینان گفت: کسی که به حرام فکر میکنه ایمانش ضعیفه. بعد رفت توی خونه و در رو بست. فهیمه یه لحظه همونجا ایستاد و با خودش فکر میکرد که توی قصر زنایی مثل این خیلی کم پیدا میشن. فهیمه از عکس‌العمل پادشاه میترسید و با دلی پر از نگرانی برگشت به قصر. وقتی به خدمت پادشاه رسید، اون با اشتیاق پرسید: چی گفت؟ فهیمه با آرامش جواب داد: مولای من، اون زن یه جمله گفت که مثل تیری تو قلب هر مغروری فرو میره. گفت: من عفتم رو نمیفروشم. پادشاه ساکت شد. به زمین نگاه کرد و با چشمایی پر از غم و دل شکسته گفت: پس وزیر رو بفرست پیش شوهرش. شاید اون راضی بشه. وزیر با چند تن از نگهبانها رفت به روستا. مردم جمع شده بودند و با تعجب بهشون نگاه میکردند. وزیر روی اسب سیاه و براق نشسته بود که مثل شب میدرخشید. جلوی خونه مرد ماهیگیر ایستاد. همون خونه ساده و گلی. مرد ماهیگیر از خونه بیرون اومد و گفت: سلام آقا، چی شده که به خونه فقیر ما اومدیم؟ وزیر با وقار گفت: از طرف خود پادشاه برات خبر آوردم. چهره مرد تغییر کرد و با نگرانی گفت: از پادشاه؟ مگه من کاری کردم که خبر ندارم؟ وزیر لبخند زد و گفت: نه، بلکه پیشنهاد بزرگی دارم که بهتره بشنوی. مرد با تعجب گفت: چه پیشنهادی آقا؟ وزیر آروم بهش نزدیک شد و گفت: پادشاه میخواد بهت لطف کنه. بهت خونه، زمین و یه همسر تازه میده. ولی در عوضش یه چیز میخواد. مرد ماهیگیر با تعجب پرسید: اون یه چیز چیه؟ وزیر جواب داد: باید زنت رو طلاق بدی تا پادشاه بتونه باهاش ازدواج کنه.
یه سکوت سنگینی برقرار شد. انگار زمان وایساده بود. صورت مرد ماهیگیر سرخ شد. دستش می‌لرزید و با صدای پر از خشم گفت: میخواین من زنمو بفروشم؟ مثل ماهی که توی بازار میفروشن؟ وزیر سرش رو پایین انداخت و با ناراحتی گفت: من توی این امر دخالتی ندارم. فقط پیام رسونم. مرد گفت: پس به مولات بگو ناصر ماهیگیر فقیر زنش رو به ثروت بدون اون ترجیح نمیده و هیچ وقت شرافت و عشقش رو با پول و ثروت عوض نمی‌کنه. وزیر برگشت و خبر رو به پادشاه رسوند. وقتی پادشاه شنید مرد ماهیگیر پیشنهادش رو رد کرده، مثل دریای طوفانی از خشم به جوش اومد و فریاد زد: یه فقیر که از صید خودش میخوره جرأت کرده منو به چالش بکشونه؟ معنی سرپیچی از فرمان پادشاه رو بهش نشون میدم. اسباب و سربازا رو آماده کنید. خودم میرم سراغش. پادشاه با سواراش به سمت روستا حرکت کرد. صدای سم اسب‌ها زمین رو میلرزوند. مردم از ترس دویدن توی خونه هاشون و درا رو بستن. وقتی پادشاه رسید جلوی خونه ماهیگیر، ایستاد و فریاد زد: این مرد گستاخ کیه؟ مرد ماهیگیر از خونه اومد بیرون. چهرش آروم بود، مثل دریا قبل از طوفان. و زنش از پشت پرده با ترس نگاه میکرد. پادشاه با لحن تند گفت: تو تنها کسی هستی که جرأت کردی از فرمان من سرپیچی کنی. دو راه داری، یا خودت زنتو طلاق بده یا به زور ازت میگیرمش و میندازمت زندون تا تو زندون بپوسی. مرد ماهیگیر سرش رو پایین انداخت و با صدای لرزون گفت: مولای من، تو فرمان روای این سرزمینی، ولی خدا فرمان روای دل هاست. اگه اونو به زور از من بگیری، جز گناه و ظلم چیزی نصیبتون نمیشه. بین من و تو خدا قاضی. پادشاه یه لحظه ساکت شد. بعد با خشم فریاد زد: بگیرینش، اینا رو از هم جدا کنید. زن باید برگرده خونه پدر و مادرش تا دوران عده‌اش تموم بشه. بعدش با من ازدواج کنی. مرد ماهیگیر رو با زور از خونه بیرون کشیدن. زنش گریه میکرد. بچه‌ها لباس مادرشون رو گرفته بودن و جیغ میزدن. ولی هیچ کس به گریه‌شون توجه نمیکرد. پادشاه به قصر برگشت. سر از پا نمیشناخت. خوشحال بود و فکر میکرد پیروزی بزرگی به دست آورده و حالا میتونه به عشقش برسه. مرد ماهیگیر دستشو به طرف آسمون بلند کرد و گفت: خدایا، تو خودت عادل و مطلقی. پادشاهی که تو سرزمین خودش ظلم میکنه ناتوانه. پس در عزیزترین داراییش مرا بر او پیروز کن. مدتی گذشت. دختر پادشاه مریض شد و روز به روز لاغرتر و ضعیفتر میشد. پادشاه همه پزشک‌ها و حکیم‌ها را بر بالین او آورد. ولی هیچ کس مریضیش رو تشخیص نمیداد. هرچی داروها بیشتر میشد، دردش هم بدتر میشد. پادشاه از خشم می‌غرید. توی قصر راه میرفت و مثل شیر گرسنه با عصبانیت به ستونهای قصر میکوبید و فریاد میزد: این چه درمانیه که دخترم روز به روز داره بدتر میشه؟ شاهزاده خانم روی تخت طلایی دراز کشیده بود. صورتش رنگ پریده و دستش یخ کرده بود. و هر بار که پادشاه بهش نگاه میکرد دلش میلرزید و اشک توی چشماش جمع میشد. هر شب کنار تختش مینشست و دست کوچولوشو میگرفت و زیر لب میگفت: کاش میتونستم عمرمو بهت بدم دخترم. کاش درد تو به من منتقل میشد. هر صبح صورتش رنگ پریده تر میشد. همه عرفا و پزشکا و جادوگرا رو جمع کرد. ولی دخترش مثل گلی بود که توی سرمای زمستون داره پژمرده میشه. یه شب بارونی پادشاه زانو زد. دستشو به آسمون بلند کرد و با گریه گفت: خدایا، همه ثروت منو بگیر. همه سرزمینمو بگیر. ولی دخترمو ازم نگیر. همون موقع یکی از مشاورین قصر اومد و گفت: مولای من، شاید دعا یا آه یه مظلوم گریبانتون رو گرفته و باعث مریضی دخترتون شده. پادشاه یه دفعه یاد روزی افتاد که به اون ماهیگیر ظلم کرده بود و زنش با ترس و غم گریه میکرد. پادشاه وزیر رو صدا کرد و گفت: مرد ماهیگیر رو بیاری. من بهش ظلم کردم و میخوام قبل از اینکه خدا دخترم ازم بگیره حقشو برگردونم. مرد ماهیگیر با چهره غمزده به خدمت پادشاه رسید. پادشاه با صداقت گفت: هوس چشمای منو کور کرده بود. با لشکرم و قدرتم بهت ظلم کردم. منو ببخش و در ازای ظلمی که بهت کردم هرچی از مال و اموالم میخوای بهت میدم. کافی فقط بگی چی میخوای. مرد ماهیگیر در حالی که اشک میریخت آروم گفت: من هیچی نمیخوام.
فقط زن و بچه هامو به هم برگردون. همین. پادشاه فهمید که دعای مظلوم بی جواب نمیمونه و عدالت پایه هر پادشاهی. از اون به بعد با تواضع و مهربونی زندگی کرد و همیشه حق مردم رو داد و اجازه نداد به کسی ظلم بشه. اگه از این ویدیو خوشتون اومد لایک کن و عضو کانال شو. زنگوله رو هم فعال کن که کلی داستان قشنگ در راهه.